درود و وقت بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه، هر جا هستید دلتون شاد و سرتون سلامت باشه. آقا اونایی که منو میشناسن میدونن که من خیلی اهل هایک و حالا اهل ماهیگیری خیلی بودم. آیده‌ها که زندگی میکردیم مرتب ویکندا با قولن دیرکتور شرکتمون، یعنی منیجرم، خیلی با هم دوست بودیم، خونه هم میرفتیم و مرتب با هم میرفتیم جاهای که همه نمیرن و اونم چون خودش مال اونجا بود بالاخره جاهای خیلی خوبی رو میشناخت، ماهیگیری میکردیم. و از وقتی خب اومدم آریزونا یه بار بیشتر ماهیگیری نرفتم و به قول یکی از این محلی های اینجا و کسایی که خودش حالا اینجا بزرگ شده و زندگی میکرده حرف خوبی زد، گفت باید آب وجود داشته باشه که آدم بره ماهیگیری. و خب متاسفانه آریزونا شهرت های بسیاری داره ولی وجود آب فراوون از شهرت های آریزونا نیست و ما هم ماهیگیری رو یه 2 سالی ترک کردیم، یعنی فرصت نشده بریم. ولی هایک تا دلتون بخواد آریزونا جای هایک داره و خب چی بهتر از این برای منی که عاشق هایک هستم، عاشق بیرون و طبیعت هستم و خلاصه زیاد میریم. و جالبیش هم اینه که یه نکته که خیلی جالب هست، اکثر مردم حالا تو جاهای دیگه آمریکا، فرض کن تو هم آیدهو، توی شرق آمریکا، همه خوشحال میشن که زمستون داره تموم میشه و تابستون میاد و فصل هایکو به قولن بیرون از خونه بودن فرا میرسه. ولی ما اینجا یه جورای برعکسیم، ما خوشحال میشیم که زمستون بیاد و فصل سرما بیاد، چون در واقع فصل سرما هوا اینجا معتدله و اون موقع است که فصل بیرون رفتنه. گرم که میشه یه مقدار سخت‌تر میشه. البته غیر ممکن نیست، حتی وسط چله تابستون هم میشه رفت هایکایی که در ارتفاعات بالا هستن، جاهای مثل فلگستف و پیسن، اینها معمولا هوا خنک‌تر هست و میشه. البته خب باید صبح خیلی زود رفت، سعی کنی وسط روز نباشه، ولی خب غیر ممکن نیست. اما این هایکی که ما روز شنبه رفتیم قرار بود اول 4 نفری بریم. متاسفانه 2 تا از دوستای گلمون مشکلی براشون پیش اومد و همراهیمون نکردن و خب من بهشون قول دادم که یه بار دیگه این هایکو میام و وقتی که شما بتونید. و با یکی از دوستای خیلی گلم که البته فامیلم هستیم، هم اسم خودم هم هست اتفاقا، فرزان رفتیم این هایک رفت و برگشتش 14.5 مایل بود که حدود 24 کیلومتر اینا میشه و خب خیلی خب خسته کننده بود، هایک بسیار سختی بود. بالا رفتن یعنی از وقتی که شروع میشد از اولش به بسم اللهش این فقط همینجور داشت میرفت بالا، همینجور میرفت بالا. ولی پایین اومدنش خیلی راحت بود. پایین اومدنش انقدر شیب تند بود که راه رفتن یه مقداری سخت میشد، یعنی خیلی به زانو فشار میومد و من خودم شخصا ترجیح میدادم خیلی از جاها بدوم. و پایین اومدن 2 ساعت و نیمه ما اومدیم پایین. بالا رفتن فکر کنم 5 ساعت و نیم شد. البته خب چند تا بریک کوتاه و یه بریک استراحت طولانی‌تر گرفتیم که کافی دم کردیم و قهوه خوردیم و اینها و خلاصه خیلی خوش گذشت. اما امروز حالا چرا من اصلا اینها رو گفتم؟ یه چیز دیگه که خب در مورد من اونایی که منو میشناسن میدونن این است که من خیلی اهل باشگاه هستم، خیلی دوست دارم، هر روز میرم باشگاه و چند وقت پیش اتفاقا مدرک اون مربیگریم رو هم گرفتم و به عنوان مربی شخصی الان تو همون باشگاهی که میرفتم بعد از روزی چند ساعت برای اینکه فان هست و دوست دارم میرم و کار میکنم. اتفاقا کلاینت‌های خوبی هم دارم، از پیر و جوون و چاق و لاغر و جالبه، خیلی دوست دارم. اما خیلی وقتی که منو میبینن میگن خوش به حالت، میتونی این کارا رو انجام بدی. و این حرف رو من از آدمایی که از خودم پیرتر یعنی سندارتر هستن یا خیلی پیر هستن و یا حالا مشکل جسمی دارن اینا هم نمیشنوم. نه، این حرف رو بعضی وقتا از آدمایی میشنوم که مثلا 10 سال 15 سال از خود من جوانترن. بعضیاشون مجردن، بعضیاشون خب ازدواج کردن ولی بچه ندارن و مدام به من میگن خوش به حالت، میتونی این کارو بکنی. یا اینکه مثلا به من میگن که تو میتونی این کارا رو انجام بدی به خاطر اینکه کارت راحته. من یه توضیح بدم، نمیخوام حرفشون رو زیر سوال ببرم و بگم که نه اینا دارن اشتباه میکنن یا خدای نکرده تنبلیه یا فلان. نه، اصلا این حرفا نیست. چیزی که هست بذارید در مورد کارم بگم. کار من از لحاظ بدنی خیلی راحته. خب اینو حق دارن.
نسبت به کسی که حالا لوله کش هست، مکانیک هست، برقکار هست، تعمیرکار کولر هست، تو کار ساختمونی هست. بله، کار من راحت، پشت کامپیوتر نشستم تو خونه، کولر رو سرم، قشنگ راحت. الانم قهوه رو یه قهوه جدید گذاشتم دم بیاد و وسط ضبط احتمالاً میرم قهوه من میریزم میخورم. میدونید از این نظر 100% راحت. اما خیلی از لحاظ فکری و استرس بسیار زیاد داره و کیه که ندونه که این استرس ها و این فکرها و اینها بعض وقتا شب باعث میشه که شما زود از خواب بلند شید، باعث خستگی زیاد میشه. بعض وقتا در طول روز انقدر استرس داری که مثلا ساعت 6 و 7 بعد از ظهر میشه اصلا حس میکنی یه دفعه یه نفر با پتک زده تو کلت، یعنی اون استرس یهو میزنتت زمین و انقدر انرژی تو میگیره. اینو هم میخوام بگم، نمیخوام حالا بگم او مثلا حالا شاید یکی گوش بده بگه آ بابا برو بابا ولمون بکن، من مثلا تو گرمای آریزونا میرم این کارو میکنم تو حالا میگی استرس دارم. قبول دارم، حرفتون رو قبول دارم. کار من نسبت به کار خیلی های دیگه آسان‌تر هست، خدا رو شکر. خیلی خوبه، خیلی من خدا رو شکر میکنم که همچین موقعیتی هست. اما میخوام اینو بهتون بگم، از نظر من شخصا هیچ کاری توی این دنیا آسون نیست. واقعا هیچ کاری آسون نیست و هر کاری سختی های خودشو داره. درسته بودن توی خونه به من این امکان رو میده که وقتم رو بهتر تنظیم بکنم. اما این دلیل نمیشه کسایی که توی خونه نیستن نتونن کارهای دیگر رو انجام بدن. برای مثلا من مثلا 5 صبح بعض وقتا باشگاه، اکثر وقتا که الان دیگه 5:45 6 مثلا میریم باشگاه. زمانی که ماه سیاممون بود 4 میرفتیم، 4 صبح میرفتیم باشگاه. بعضی وقتا مثلا حالا قبلا که خودم تنها میرفتم وقت نهارم میرفتم باشگاه و میدیدم مثلا 5 صبح یا مثلا بعضی وقتا 5 و 6 بعد از ظهر، الان که مثلا 5 و 6 بعد از ظهر تو باشگاه ترین میدم مردمو، میبینم که مثلا طرف اومده با کارگر ساختمونیه، لباس کانستراکشن تنشه، از این کلاه ایمنی سرشه، با پوتین کار میاد وارد باشگاه میشه، لباسشو تو رختکن عوض میکنه، یه دوش میگیره، میاد تمرین میکنه، لباسشو میپوشه میره بیرون. یا صبح زود من خیلی ها رو میبینم که میان تمرین میکنن، بعد دوش میگیرن و مثلا پرستاره یا حالا تو بیمارستان کار میکنه، لباسشو میپوشه و میره سر کار. میخوام بگم که به قول قدیمی‌ها کار نشد نداره. اما همه اینا رو گفتم برای اینکه به چی برسم. یه ضرب المثلی هست یا یه حالا شاید شنیده باشین، خیلی وقتا مثلا ما با یه آدمای دوست هستیم که به همون زنگ نمیزنن یا مثلا سراغمون نمیان یا نمیدونم یه کارایی میخوایم بکنیم هی میگیم نمیرسیم فلان بیسار، میگیم وقت نداریم، من وقت نمیکنم، وقت پیدا نمیکنم. به نظر من شخصا انجام دادن یک کار، رفت آمد با کسی، رفتن جایی، هر کاری توی این دنیا ربط زیادی به وقت نداره، ربط به اون اولویت های شما در زندگی داره. اگر چیزی اولویت شما باشه قطعاً براش وقت هم پیدا میکنید. این در واقع نمیخوام خدای نکرده کسی رو نقد بکنم یا علیه کسی این رو نگه دارم، ولی واقعاً حتی برای خود من یکی از چالش‌های اساسی تو زندگی امروز حجم زیاد انتخاب‌ها و کمبود زمانه. یعنی ما هر روز با یه فهرستی از کارهای روبرو هستیم که به نظرمون همشون ضروریه. مثلا خب برای خود من بذاریم مثال براتون بزنم، خب باید کارمو انجام بدم، بعد از ظهر میرم باشگاه ترینم دارم بدم، میخوام هایکم انجام بدم، پادکستم هم هست، ساختن ویدیوم هم هست، خب فیلمم میخوام ببینم، وقت با خانواده باید بگذرونم، اتاق بچه رو باید درست کنم، 2 روز دیگه بچه‌مون دنیا میاد دیگه اولویت اون میشه. میدونی همشون به نظر ضروری میان، از همونجوری که گفتم از وظایف شغلی تا روابط اجتماعی، پیگیری اخبار، آقا مذاکرات ایران و آمریکا چی شد، شبکه اجتماعی و اینستاگرام که خیلی وقت میبره. من خیلی از دوستام داشتن که اینا بریک میگیرن از شبکه‌های اجتماعی، از اینستاگرام، مثلا 2 ماه نمیان که بتونن به خیلی از کاراشون برسن. و رسیدن به سلامت جسم و ذهن. حالا در این مورد بیشتر
صحبت میکنم. اما نکته ای که شاید ما کمتر به اون توجه میکنیم اینه که هر انتخاب یعنی نگفتن به انتخاب دیگه. مثلا شما اگر انتخاب میکنید که این هفته شنبه‌تون رو برین هایک، خب ببینید مثلا همین شنبه که ما رفتیم هایک، من 4:15 صبح از خونه زدم بیرون، 6:30 بعد از ظهر بود فکر کنم یا 7 بعد از ظهر بود برگشتم. این 13-14 ساعت دیگه. خب تو این مدت نه اخبار رو چک کردم، نه سوشال میدیا رو چک کردم، نه با یاسی وقت گذروندم، نه کارهای خونه رو کردم. یعنی نگفتم بود به خیلی از کارهای دیگه. حالا من برمیگردم سر اون حرف یا اون نکته اولویت بندی که اگر اولویت شما باشه وقتم براش پیدا میکنه. حالا من به این اصطلاحاً بیایم بهش بگیم اولویت بندی آگاهانه. یعنی آگاهانه انتخاب کردن. یعنی که من تصمیم میگیرم تو این بازه زمانی، حالا 30 دقیقه وقت دارم، 1 ساعت، 2 ساعت یا تمام روز، من تصمیم میگیرم که تو این بازه زمانی چه چیزی برام مهمتره و چراش هم مهمه. این تصمیم گیری باعث میشه که انرژی و تمرکزمون رو روی چیزهایی بذاریم که واقعاً با ارزش‌ها و اهداف زندگی ما هماهنگ هستن. مثلا درست کردن پادکست برای من یک تفریح، یک فان هست. خلق کردن یک اثر هنری یا کریتیو بودنه و من دوست دارم براش این وقت بذارم. خب حالا یه مثال دیگه بهتون میگم. در مورد ورزش کردن صحبت کردم. خب من هر روز باشگاه میرفتم، هایک میرفتم، ران میرفتم، این کارا رو انجام میدادم دیگه و این یه جورایی برای من اولویت در زندگی شد. اما اولویت من فقط باشگاه رفتن نبود. وقتی که بهش فکر بکنید، سلامتی و تندرست بودن و زندگی سالم داشتن اولویت من بود. به قول معروف همیشه ما از قدیم هم شنیدیم که عقل سالم در بدن سالم است و سلامتی ستون اصلی هر کار دیگه ایه. مخصوصا تو این دنیایی که ما داریم زندگی میکنیم، همونجور که تو اون قسمت با میثاق هم صحبت کردیم، غذاهای ناسالم زیاد هست، خیلی یعنی فضا انوایرمنتمون کثیفی داره و برای همین باید یک جوری من تصمیم گرفتم، خب من دارم بچه دار میشم، باید یک جوری من سالم بمونم که بتونم با فردا مثل بابام که مثلا منو میذاش رو کولم یا خواهرام میذاش رو کولش میرفتیم از کوه بالا، منم بتونم بچه خودم بزنم رو کولم ببرم بالا، بتونم باهاش فوتبال بازی بکنم. و وقتی به این فکر کردم گفتم این اولویت زندگی منه و دلایلش هم اونهایی بود که همین الان گفتم. و سلامتی، و برای همین چون به سلامتی خودم اهمیت میدم، به ورزش اهمیت میدم، به تغذیه‌ام اهمیت میدم. وگرنه اگه بخوای نگاه بکنین خیلی سخته. من برای مثال امروز صبح وقتی که ساعت 5 خودم بلند شدم، معمولا ساعت میذارم رو 5:25 که 5:45 باشگاه باشم. ساعت 5 وقتی خودم از خواب بیدار شدم تمام جونم درد میکرد، یعنی پاهام درد میکرد، خیلی خسته و کرخ بودم. ولی گفتم که اولم یه لحظه گفتم برم نرم، بعد گفتم نه پاشو بریم. رفتم پری ورکاوتمو خوردم و رفتم باشگاه. همیشه من به همه میگم برای باشگاه رفتن، مخصوصا باشگاه رفتن، چون خیلی سخته برای همه که از خواب بیدار شن، رانندگی کنن، بیان تو باشگاه، لباس عوض کنن، خیلی انگار برای همه و اکثریت سخته. ولی ببین شما وقتی که اگر همه اون مراحلی که الان گفتم پشت سر بذاری، وقتی رسیدی تو باشگاه 80% راه رفتی. دیگه وقتی اونجا رفتی شروع میکنه به کار کردن. و یه مسئله دیگه هم جدا از اولویت بندی این هست که وقتی که این کار رو انجام بدی تبدیل به عادت میشه. یه ضرب مثل داریم میگه کار نیکو کردن است پر کردن است. اصلا ایجاد هر عادت جدیدی، چه ورزش باشه، چه مدیتیشن باشه، نوشتن باشه یا حتی زود خوابیدن، چون استراحت هم واقعا یک جزئی است که باید اولویت بندی بشه، مثلا اینکه تو این زندگی روزمره و پرسرعت ما. اینها در ابتدا خیلی سخت و ناپایدار به نظر میرسن، اما تحقیقات نشون داده اگر فقط بتونی بین 21 تا 30 روز بدون وقفه اون کار رو انجام بدی، یعنی 21 تا 30 روز، 1 ماه
1 ماه هر روز صبح ساعت 6 باشگاه باش. 1 ماه هر روز بعد از ظهر بعد از کار ساعت 6 برو باشگاه و 30 دقیقه 40 دقیقه تمرین کن. احتمال این که این برات پایدار بشه و تبدیل به یک عادت بشه بسیار زیاده و همینجور که میدونیم ترک عادت موجب مرض است. در نتیجه برای اینکه خدای نکرده به مریضی دچار نشید مجبورید که اون عادتتون رو ادامه بدید. اما صحبت از عادت کردم. یک کتاب خیلی خوبی است به نام اتمیک هابیتس. من فکر کنم این به فارسی هم ترجمه شده باشه. اگر هم خب توی آمریکا زندگی میکنید کتاب صوتیش توی اسپاتیفای هست، حتما بخونید. واقعا کتاب عالی. البته خب میگم کتاب در مورد اینکه چجوری عادتهای خوب رو به وجود بیاریم زیاد است، اما برای اینکه عادتهای پایدار رو به وجود بیاریم یه چند نکته هست که من خودم شخصا تجربه کردم به شما هم میگم. اول اینکه کوچیک شروع بکن. اگه میخوای ورزش کنی به جای 1 ساعت با مثلا نیم ساعت شروع کن، با 20 دقیقه شروع کن. به جای 5 روز در هفته با 3 روز در هفته شروع کن. کوچیک کوچیک شروع بکن. میدونی از من الان خیلی دارم من عاشق ضرب المثلم و میگن که سنگ بزرگ نشانه نزدنه. شما اگه یه دفعه الان فردا صبح تصمیم بگیری اوکی من از فردا صبح ساعت 4 صبح میرم باشگاه 2 ساعت تمرین میکنم فلان، مطمئن باش که نمیتونی این کار انجام بدی. اگه تا حالا نکرده باشی نمیتونی. بزرگ شروع نکن، کوچیک شروع بکن. میخوای ورزش کنی با 3 روز در هفته شروع بکن، روزی نیم ساعت، کم کم زیادش کن. و اینکه ثبات مهمتر از شدته. بهتره که هر روز 10 دقیقه ورزش کنی تا اینکه بخوای هفته 1 بار اونم 2 ساعت ورزش بکنی. به قول سعدی میگه رهرو آن است که آهسته و پیوسته رود. این آهسته و پیوسته رفتن خیلی مهمه. یه مطلب علمی رو داشتم میخونم که چند تا حیوان رو با همدیگه مقایسه کرده بودن. یکیش یوزپلنگ بود، خرگوش بود، فیل بود و انسان بود که اینها اگر مسابقه 2 بذاریم کدومشون برنده میشه. حالا من یه چند ثانیه مکس میکنم، شما تو ذهن خودت اینا رو مرور بکن. 2 به قولن مسافت طولانی از مسافت مثلا 5 متر 10 متر نیست. یه مسابقه 2 طولانی ماراتون مثلا میخوام برای اینا بذاریم، کدومشون برنده میشه بین انسان، فیل، خرگوش و یوزپلنگ؟ جواب این است که انسان برنده میشه و این رو تست کردن و انسان برنده میشه. چرا؟ چون انسان خیلی میتونه قشنگ اون رو بره. فرض کن یوزپلنگ سرعتیه، تو چند ثانیه سرعتش میشه 100 خورده ای، ولی نمیتونه یه ماراتون رو با اون سرعت بدوه، کم میاره. خرگوش هم اینطور. فیل خسته میشه ولی انسان هست که میتونه این رو تکمیل بکنه. اشاره کردم که هدف من ساختن سلامتیه، درسته؟ حالا میخوام بهتون بگم برای اینکه موفق بشیم بیاین اون عادت رو به یه چیز دیگه گره بزنید، متصل بکنید. خب مثلا بعد از اینکه صبحانه میخورید یه پیاده روی کوتاه داشته باشید، درسته؟ چون همیشه باعث میشه که این ذهنتون به اون پیوستگی عادت بکنه. هر روز قبل از کار برید باشگاه. هر روز از کار که میاید مثلا یه قهوه بگیرید که یه خورده شارژتون بکنه، بعد برید باشگاه. یا وقتی میرسید باشگاه یه دوش بگیرید بعد تمرین بکنید، یا بعد از تمرین برید سونا. به یه چیز دیگه پیوندش بزنید که براتون جالب و جذاب بشه و بتونید ادامش بدید. یه چیز دیگه که خیلی میتونه کمکتون بکنه یادداشت برداری یا اون پیگیری پیشرفتتونه. خب مسلما وقتی که شما باشگاه میرید یا کوه میخواید برید یا مثلا مسابقه 2 دوست دارید همیشه، مثلا من که خودم اینجوری هستم، من با کسی رقابت نمیکنم، من با خودم رقابت میکنم. مثلا وزن خودم رو و میجرمنت بادیمو که چقدر عضله دارم چقدر چربی دارم این ماه میگیرم، ماه بعدی هم میگیرم، بعد با هم مقایسه میکنم ببینم بهتر شدم یا بدتر شدم. فکر کنم مثلا استوری کرده بودم مسابقات 2 که هر سال شرکت میکنم، من میرم نگاه میکنم وقتی نتایج میاد. مثلا امسال که شرکت کردم 2 تا مسابقه 2 نسبت به همونا تو پارسال
رکورد شخصی خودم خیلی بهتر شده بود. گفتم خیلی هم عالی. بله من اول نشدم تو مسابقه، ولی مثلا سال قبل ترش تو رده سنی خودم نفر 200م شده بودم از مثلا 600 نفر. امسال نفر 8م شده بودم. خب خیلی عالیه. و یه چیز دیگه هم که برای من مهمه، حالا گفتم به عادتتون به یه چیز دیگه گره بزنید. خب مثلا دکتر، مثلا فرض کن شما کلسترول در خانواده‌تون ارثیه، خب مثل ما، دکتر به من میگه که خب گوشت قرمز نخور. مگه میشه گوشت قرمز نخورد؟ من عاشق گوشتم، مثلا عمرن بتونم همین چیزی رو ترک بکنم. حالا برای اینکه مجبور نشم قرص بخورم و مجبور نشم کلسترولم بره بالا، با ورزش، با رژیم و با دویدن این رو کنترل میکنم. یعنی من دارم فکر میکنم که اوکی، من اگر ورزش بکنم سلامت خواهم بود و کلسترولم بالا نخواهد رفت، نیازی به قرص ندارم و عوارض اون قرص ها رو هم نمیخوام تحمل کنم. این میتونه برای شما به قول معروف یک پاداش باشه برای اون کارتون. میدونید این چیزایی هست که برای من خیلی جواب داده. و یه چیز دیگه که میخوام بگم، این تحقیقی است که انجام شده. همون جوری که شما میرید باشگاه، شما میرید کوه، یا حتی توی کارتون، هر کار بدنی، بذارین اول مثال فیزیکیشو بزنم، هر کار بدنی انجام بدید به مرور عضلاتتون بهتر میشه. هر چقدر بیشتر پینگ پونگ بازی کنید یا با یک مربی پینگ پونگ کار کنید یا تنیس بازی بکنید، اون تکنیکتون بهتر میشه، اون فرض کنید کنترل توپتون بهتر میشه. جلو بازو رو اول مثلا 10 کیلو میزدید، الان میبینید دارید 50 کیلو میزنید. خب تأثیر داره دیگه. بدنتون رو میتونید ببینید که چطوری داره پیشرفت میکنه، عضلاتتون بزرگتر میشه، قدرتتون بیشتر میشه، مسافت بهتری رو نسبت به 1 سال پیش میدوید. درسته؟ ذهن انسان هم همینه. ذهن انسان هم میشه روش بدن سازی کرد، حالا اسمش رو بذاریم ذهن سازی کرد. یه تحقیقی که انجام شده، قسمتی در مغز ما هست که وقتی ما کارهایی رو میکنیم که دوست نداریم، فرض کنید من دوست ندارم 5 صبح پاشم برم باشگاه، یا من دوست ندارم برم هایک، اگر من خودم رو اجبار بکنم که این کار رو انجام بدم، قسمتی در مغز ما فعال میشه و گسترش پیدا میکنه که تا حالا خواب بوده و این قسمت کمک میکنه به یادگیری چیزهای جدید، کمک میکنه به مبارزه با سختی‌ها، سفت‌تر میشه، ما رو از لحاظ ذهنی مقاوم‌تر میکنه. توجه بکنید که باید خودتون انتخاب بکنید که این نه اینکه یه نفر بیاد شما رو به زور از خواب با لگد بلند بکنه یا سطل آب بریزه رو سرتون و کشون ببرتون. نه، شما با توجه به اینکه دوست ندارید میگید من آدم سحرخیزی نیستم ولی میخوام آدم سحرخیزی بشم و خودم رو مجبور بکنم، پوش بکنم که این کار انجام بدم. شما دارید ذهنتون رو، قسمت‌های از ذهنتون رو که تا حالا استفاده نمی‌کردید و تقویت نشده بودن تقویت می‌کنید و این از لحاظ ذهنی هم شما رو قوی‌تر می‌کنه و روی زندگی شما تأثیر داره. همونجور که حتما شنیدین میگن اگر از یه چیزی میترسی باهاش روبرو بشو. خب این همینه. این یعنی از لحاظ اون کانسپت یه چیز هست، یه چیزی که میترسی باهاش روبرو بشو. این باعث میشه شما چی بشین؟ شجاع‌تر بشین. حالا از اون کاری که بدت میاد انجام بده، بذار ذهنت قوی‌تر بشه. قصد من در به قول معروف موعظه کردن و نمیدونم این که بخوام بیام، حالا من که نه روانشناس هستم نه چیز، ولی همه این حرفا رو بر اساس تجربه خودم گفتم. یعنی چیزی نیست که شمایی که منو میشناسید، اونایی که منو میشناسن خب میدونن که من دارم این کارا رو انجام میدم. یه نکته گفتم در مورد یادداشت برداری، این خیلی خوبه. حالا یادداشت برداری الزاما به این منظور من این نیست که یه دفترچه دستتون باشه بنویسید، کما اینکه هیچ اشکالی هم نداره اگه این کارو بکنید. من میبینم خیلی‌ها توی باشگاه هستن مثلا میان دفترچه دارن، مثلا میزنن امروز چقدر وزن زدن، چقدر وزنه مثلا پرسینه چقدر زدن، بعد هفته دیگه یا 2 هفته دیگه مثلا هی میخوان اینو ببرن بالا. بهش میگن یه متد تمرینی است در واقع، این بهش میگن پروگرسیو اورلود،
که این رو کم کم وزن رو اضافه میکنن. خب خیلی خوبه، یادشون نمیمونه این کارو میکنن. من مثلا یادم میمونه چقدر زدم، نمینویسم. ولی اگر این کارو بکنید، یا مثلا کالریتون رو، یا مثلا چقدر پروتئین میخورید، خب اینو یادداشت برداری کنید که بدونید کم کم این براتون آسون تر میشه. یعنی اینجوری هم نیست که همیشه بخواین یادداشت بردارید. بعضی وقتا و از بس که این کارو انجام میدید دیگه دستتون میاد که مثلا این مثلا 100 گرم سینه مرغ چقدر کالری داره، یا مثلا چقدر باید بخورید. و بعد از یک مدتی اصلا دیگه لازم نیست یادداشت بردارید، مخصوصا در رابطه با غذا خوردن و کالری. دیگه دستتون میاد که مثلا وعده غذایتون باید چقدر باشه، از اون وعده بالاتر نمیرید، شکر رو میذارید کنار و این عادتهای خوب رو در خودتون ایجاد میکنید و اولویت بندی میکنید این عادتهای خوب رو. خب صد البته که عادتهای مثبت یک شبه ساخته نمیشن و الان شاید بگیم که خب آسونه به حرف زدن، ولی بازم میگم تجربه خودم هست، انجام دادم من و دوست دارم که انجام بدین شما هم. حداقل یک چیز رو، یک کدومش، حالا حتما باشگاه و هایکینگ هم نیست، هر چیزی که دوست دارید رو انجام بدید و سعی کنید که اون عادت جدید رو شکل بدید. و شکل‌گیری این عادت‌های جدید هم خب همونجوری که اشاره کردم نیازمند تکراره دیگه. باید تکرار بشه، صبر داشته باشید و بعضی وقتا هم خودتون رو ببخشید، یعنی به خودتون آسون بگیرید، خیلی به خودتون سخت نگیرید. اگر مثلا حالا قصد کردید که یک ماه هر روز برید نیم ساعت تمرین بکنید، یه روزم خواب موندید یا یه روز حوصلتون نشد، این اوکیه، هیچ مشکلی نیست. خودتون رو سرزنش نکنید. اگر هدفتون اینه که مثلا زودتر بیدار بشین یا سالمتر غذا بخورید یا روزی چند صفحه کتاب بخونید، پیشنهاد من همونجوری که گفتم اینه که از کوچکترین قدم ممکن شروع بکنید. یعنی اگر میخواین مثلا میگید من امسال میخوام 3 کتاب جدید بخونم، خب از هر کتابی از خوندن صفحه اول شروع میشه دیگه. امروز 1 صفحه بخون، فردا 2 صفحه دیگه بخون. همینجوری کم کم میبینید که مثلا در ماه 4-5 تا صفحه خوندید. اما میخوام این حالا به آخرای این قسمت داریم میرسیم، میخوام براتون یعنی 2 تا سوال داشته باشم و امیدوارم که به این سوالها جواب بدید. حالا اگه دوست داشتین سوالها رو کامنت بکنید زیر پادکست، اگرم نه پیش خودتون این سوالها رو جواب بدین، با خودتون جواب بدین، چون که کسی که به خودش نمیتونه دروغ بگه یا سر خودش کلاه بذاره. سوال اول، اگر امروز فقط برای 3 تا چیز وقت داشته باشی، اون 3 تا چی هستن؟ امروز 3 تا کار رو میتونی انجام بدی، فقط 3 تا کار. اون 3 تا چی هستن؟ حالا انتخاب کردی اون 3 تا چی هستن؟ سوال دوم اینه که آیا اینایی که انتخاب کردی با ارزشات هماهنگ هستن یا به خاطر فشار بیرونی، فشار اطرافیان، فشار خانواده اینا رو انتخاب کردی؟ خیلی نکته مهمه که اونایی رو که داری انتخاب میکنی با ارزشات و با اولویت‌هات هماهنگ باشن. اینجوری بهتر بهره میبری از اون کارها، راحت‌تر انجام میدی، نمیخواد با زجر انجام بدی و اینکه لذت میبری ازش. دوباره سوالامو میگم، اگر فقط برای 3 تا کار امروز وقت داشته باشی، اون 3 تا چی هستن؟ و این 3 تایی که انتخاب کردی آیا با ارزش‌هات در یک راستا هستن، هماهنگ هستن، یا صرفاً به خاطر فشارهای بیرونی اونها رو انتخاب کردی؟ خب امیدوارم که از این قسمت هم لذت برده باشید و من مثل همیشه خیلی دوست دارم که بشنوم از شما و اگر دوست دارید که درباره اولویت بندی، ورزش یا عادتهای جدید تجربهاتون رو با من در میون بذارید، حتما بهم پیغام بدید و اگر هم دوست دارید با هم در این مورد صحبت کنیم، یک کار جالبی رو انجام دادید، موفقیت خیلی خوبی رو دادید، من دوست دارم باهاتون صحبت کنم، بشنوم و ازتون یاد بگیرم. این تجربه من بود و من دوست دارم تجربه شما رو هم بشنوم. اگر دارید قطعاً اگر دوست دارید که شیر بکنید، به اشتراک بذارید، بهم پیغام بدید و این پادکست رو به دوستاتون معرفی بکنید. امیدوارم که دوستان بیشتری به جمعمون بپیوندن و شنونده پادکست بشن. به هر حال تا یک قسمت دیگه، یک پادکست دیگه و یک موضوع دیگه، امیدوارم که همتون سلامت باشید. امیدوارم تصمیم بگیرید یک عادت جدید به عادتهاتون، به عادتهای خوبتون اضافه بکنید و در این راه موفق بشید و بتونید
به اون هدفتون برسید. شاد و پیروز باشید.